أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله مولانا العظيم، وصلى الله على سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. برادران و همشیرهای محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امروز هم به توفیق الله سبحانه و تعالی ما پروگرام خود را تلویزیون جهانی پیام افغان آغاز کردیم. امروز سر چند مسئله مهم گپ میزنیم. اول امی آیتی را که برای شما خواندیم امیر تفسیر و ترجمه و تفسیر میکنیم. بعد از او دیگه موضوعات کم کم از هر چیز گپ برتان میزنیم که مفید است که فکر کردیم سرش. اول این آیه کریمه که الله سبحانه و تعالی فرموده است یا ایها الذین آمنو، وقتی که یک الله سبحانه و تعالی مؤمنان را صدا میکنه، کسانی که میگه کسانی که به من ایمان دارین، شما به من ایمان آوردین، یا ایها الذین آمنو ادخلوا فی السلم کافه، داخل شوید همتان در اسلام به تمام معنا داخل شوید. ایتونه که باز نام اسلام میگیره و خود اسلام میمانه. ما مسلمان هستیم، جمهوری اسلامی است، اما در داخل از او اسلام نیست. اینطور نباشید. اگر اسلام میخواید به تمام معنا اسلام بگیرید، یعنی هم نظام اسلام بگیرید، هم احکام اسلام رو تطبیق بکنین. حدود است، قصاص است مثلا و امثال از این تمام چیزاست. اینا را همه را تطبیق کنین. ادخلوا فی السلم کافه، به تمام معنا در اسلام داخل شوین. ایتو نکنین که بعضی اسلام رو بگیرن و بعضی دیگه شا رها کنین و گپ بزنین که اینطور هست و اینطور هست. این گپ ها هیچ اهمیت نداره. خداوند میگه ادخلوا فی السلم کافه ولا تتبعوا خطوات الشیطان، میگه پیروی نکنین. اینجا نوشته کنه که footstep of the ساتان، یعنی footstep جای پای شیطان شما تعقیب نکنین. شیطان دو قسم است، یک شیطان انسی است، یک شیطان جنی. شیطان انسی کی است؟ لیدرتان، قمارباز است، آدم کش است، بی ایمان است، مردم دنیا را میکشه، ملت خود میکشه، هر کاری که بخواه، قمار میزنه، شراب میخوره، زنا میکنه، هیچ با خدا ارتباط نداره و مرتبط به قانون الله، به قرآن الله و سنت پیغمبر هیچ ارتباط خدا چی نمیگیره. این تو مردم است. ادخلوا فی السلم کافه
ولا تتبع خطوات شیطان. یک شیطان انسیست که مثلا لیدر شماست، لیدرتان هر چی که خواست شما همون رو میکنید، در حالی که پرسان نمیکنید که همی آیا مطابق قرآن است. قرآن خداوند به حیث یک قانون اساسی به تمام جهان اسلام روان کرده که مردم همگی از همین پیروی بکنن. تو ببین که این لیدر از چی پیروی میکنه؟ از قرآن میکنه؟ اگر نمیکنه پیروی از او سر شما لازم نیست که پیروی از او را کنید. فکر شما شد یعنی ولا تتبع خطوات شیطان، یعنی قدم به قدم برای شیطان که انسی باشه یا جنی. میگه از شیطان جنی کده شیطان انسی به مراتب بدتر است، زیرا انسی همون چیزی که میخواه همون رو سر شما حتما تطبیق میکنه. شیطان جنی اگه یک چیز تو نکردی و گپ شیطان نکردی و یک چیزی از اون پایین تر تو رو باز گیر میکنه که این رو بکن. اما شیطان انسی قایم ده همون چیزی که میخواه او رو سر تو میکنه. میگه بکش فلانی، همین مردم دیگر رو بکش، تو مجبور است که بکن، در حالی کشتن از او روا نیست. ولا تقتلوا انفسکم، خدا میگه یک دیگه تا نکشه، هیچ کس کسی دیگر رو نکشه. اگر کافر باشه هم نکشه، اگر مسلمان باشه هم کشتن انسان بیخی نیست. الآدمی و بنیان الرب ملعون من هدمه. آدمی بنیان رب است، چه زن باشه چه مرد، خداوند پیدا کرده. بنیان رب، بنیان پروردگار انسان است. اینان ملعون است، یعنی خداوند او رو هیچ طرف سل نمیکی بنده است. ملعون است، شیطان وری، او به دوزخ میرود، راسن به دوزخ میرود. ملعون من هدم، کسی که بنیان رب چی میکنه از بین میبره. ای چی است؟ ای بنده، ای خداوند از این ناراضی است و سر از قار است. ملعون من هدنا. این تو لیدرها داریم، مردم به جنگ مندازن، مردم کوشش میکنه یکی دیگر رو بکشه، یکی دیگر رو از بین ببره و در اسلام هیچ سهم نمیگیره. نه مثلا قرآن اعتبار میته، نه دین اعتبار میته، نه چیره اعتبار میته، هیچ چیز اعتبار نمیته. و یک ترتیب سیاسی مردم بازی میته در راه دین. اینه ای اسلام است، در حالی که او اسلام نیست. فکر شما شد؟ انه لکم عدو، شیطان برای شما دشمنی آشکاراست. و چی شیطان انسی باشه، شیطان جنی باشه. شیطان جنی میگه اما چی خود سر یک بحر یا سر یک آبی کلان میزنه، چی خود بازم نفراش جمع میشه به گردش، میگه برین مردم خراب بسازین. یکی باز میگه که میگه ما یک آدم قیزنش به جنگ انداختم. میگه که چی رقم بزنش به جنگ؟ گفتم که او رو به قار ساختم و در شیطان یجری من الانسان مجرى الدم. شیطان مثل که خون در بدن آدم نمی تو داره، همین قدرت داره که داخل بدن آدم داخل شد، مغز آدم خراب میکنه، قلب خراب میکنه، هر چیز خراب میکنه. میگه او رو به جنگ انداختم و آخر او زنش طلاق داد. وقتی که طلاق داد خود تمام زندگیش خراب شد، اولادش هم خراب شد، خودش هم خراب شد، زنش هم خراب شد. یعنی تو من اینا رو سر ستیزه آوردم و سر چی آوردم و سر قهر و غضب آوردم. از این سبب است که در فقه اسلامی میگه که لا طلاق فی الاغلاق. یک آدم اگر بسیار از جان خود، از عقل و فکر خود برآمده باشه و طلاق بده، طلاقش اعتبار نداره. چرا؟ او رو شیطان رو به لرزه در آورده. یک خود یزیان به ایمان آدم است که چرا وقتی که عقد ازدواج میشه، این عقد دارای میثاق است، میثاق عظیم، یک میثاق بسیار کلان با زن چی کرده، عقد کرده، عقد نکاح، این عقد میثاق است.
مثل که انبیا میثاق از پیش انبیا میثاق گرفت الله تعالی شما رو پیغمبر کردیم و یک عهد محکم که چیزی یعنی چی است او عهد میثاق از اونام است از کسی که نکاح میکنه عهد میثاق بسته میکنه که هیچ وقت سر زنش ظلم نمیکنه و زن به همراه از او چی نمیکنه که خودش در خانه خواب کنه و شویش در دیگه خانه و همراهش یک جای نشه او تو رو نمیکنه یعنی زن حق داره و او را نمیتونه که سرش به موجب قار شوه و چی کنه یعنی شیطان او را میندازه که او که به یه حالت طلاق رسید یعنی زندگیش خراب میشه هم از زن هم از مرد هم از اولاد هم از خانه از هر چیز این شیطانی چیز انسیست جنیست چقدر بد است یعنی از او کده بدتر با شیطان انسیست یک لیدر است یک حزب است محکم تو را میگیره اگر راست است اگر دروغ است در راه خدا است یا نیست میگه من چی گفتم من امور قبول کن یک لیدر است در یک دولت میگه راست من اینمی چیزی که میگم امیر قبول کنی میکشم هی دنیا خداوند چی میگه میبینن چقدر دینی پاک و صاف است و او چی میکنه این حال ایره برای شما ما میگه استحوذ علیهم الشیطان یعنی اوور پاورد ساتان یعنی شیطان سری از او یک پاور خدا قائم کرده یعنی که هیچ عقلش هم از بین رفته چیش هم اما چیزی که شیطان برش چی میکنه الهام میکنه و چی میکنه اون رو پیروی میکنه فکان من حزب الشیطان این یعنی از حزب شیطان از در خیر حزب شیطان میگه چیز خسارت است برای بشریت خسارت است هم الخاسرون اینا خسران و ناکامی و دربدری و تباهی رو پیش میاره پیروی قرآن و سنت راه درست راه انسانیت راه چی رو پیش میاره این حال ایره ما براتان میگم پیش از این ما در او هفته گذشته قصه سلمان فارسی را کردم یکی سیش گفتم یکی سیش از پیش مان باز امروز امور پس چی میکنم یک روز حضرت عمر رضی الله تعالی عنه یک خطبه میداد در روز جمعه وقتی که شروع کرد خطبه را گفت اسمعوا گوش بگیرین به گپ ما که من چی میگم حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه فرمود که ما نه گوش میگیریم نه از تو پیروی میکنیم گفت چرا؟ گفت به سبب ازی که تو پیرانا را که تقسیم کردی در وقت حکم زکاتی بود که هر چیزی که در بیت زکات یعنی در بیت المال جمع میشد بازو را سر مردم تقسیم میکرد مردم همه برش معلوم بود که کی غریب است کی غریب نیست کی چی است یعنی پیش دولت همه رعیتش معلوم بود بنابراین سب اینا را باز از یک جای اونا لباس گرفته بودن لباس یا زکات یا صدقات یا چیزی به دولت میدن اصلا زکات مال دولت است دولت جمع میکنه از اغنیا سرمایش معلوم میباشه و میره مطابق هم قانون الله که از 40 روپه 1 روپه از 5 روپه 1 روپه نیست اینا خمس میگیره نه چای ما خمس میگیره خمس هم در حالت غنیمت است که وقت کسی در وقت جنگ که باشه از کسایی که کافر است به همراه تو جنگ میکنه اگر اسبش و از بین رفت اسبش مان صلاحش مان او مال مجاهد است لکن مجاهد همیشه نمیتونه از 5 ایسهش یک ایسهش میگیره این را خمس میگه تنها غنیمتی که در جنگ او خمس داره اینا از هر چیز خمس میگیره از هر چیز اما در زکات است
در 100 روپه 2.5 روپه است، یعنی در 40 روپه 1 روپه میاد. و هم که سال سرش تیر شده باشه، از حاجت اصلی زیاد باشه و تمام چیزایی که در خانه داره، مثلا اما وسایل زندگیش مکمل باشه، ای باشه ای باشه، و سال هم سرش تیر شده باشه، پیسهش اما تو زیاد باشه، از او باز زکات می شود. و هم به این رقم که او را به دولت تسلیم میکنه. اگر دولت اسلامی باشه، متاسفانه امروز در دنیا یعنی یک دولت اسلامی نیست. اگر خدا کنه که مردم خودشان همت کنن، همیت یک دولت پیدا کنن که او زکات جمع کنه در بیت الزکات، در بیت المال، بازو رو پس تقسیم کنه سر فقیرا. فقیرا وقتی که زکات میگیره، اونا هیچ احساسی چی رو نمیکنه که یک دست بالاست و یک دست پایین است، و از جیبش میکشه پیسه دو میته، همی گیرنده خودش یک ذره پایین میه. اینطور نیست. مثل که معاش خدا بگیره، میه از دولت نامش نوشته است، اثبات شده که این آدم پیر است، این ضعیف است، این غریب است، این بیچاره است، مستحق زکات است، ما در ما میه، اما پیسه خدا میگیره و اندازه ای که برش تعیین شده میگیره و میروه. این رقم زکات است در اسلام. زکات حق دولت است که جمع کنه. کو دولت اسلامی در امروز در افغانستان که می کار بکنه؟ باور بکنین که اگر همی متمولین فیودال ها و همی کسانی که هستن پیسه دارا، همینا اگر زکاتشان بته به اینمی رقم، یک آدم در گشنگی و در چی نمیمانه. مگر در صدر اسلام چیزی که محمد صلی الله علیه وسلم پایه گذاری کرده، به امر الله آیات قرآن تطبیق کرده، اینی رقم بود. دین خدا به اینی رقم بود. هر کس می آمد ماهوار چی خدا می گرفت، و اگر زیاد میشد خود دولت اونا رو پیش از وقت میخواست بیاین این چیزا رو بگیرن که این حق شماست. این یک پیرانا رو تقسیم میکرد حضرت عمر رضی الله عنه مردم از راه نمی زکات یا صدقاتی که داشتن، به هر کس یک پیرن داد، یعنی به اندازه یک پیرن چی رو برشان توضیح کرد. ولی خودش چیش دراز بود. عرب ها یک رقم لباس میپوشه که تا چیای پایش زیرش و پیرانش دراز میباشه. این بسیار مشهور است که عرب ها افغان ها را لباسش بد میبینن که تا زانویش است و تا چی است. سلمان فارسی، بلال رضی الله تعالی عنه، دیگه صحابه کرام دیگه بسیار بودن، غریبا بیچارا بسیار بودن، و اونا یک چی داده بود، یک پیرن و یک تنبان، یک پیرن. اما اینا که دیدن که لباسی از این از یک پیرن بسیار است، این تا زانوش پایین لباسش است. از حضرت سلمان فارسی گفت که ما گپ تو رو نمیشنیم، ما از تو پیروی نمیکنیم، زیرا تو عادل نیستی و ما یک لباس دادی، خودت 2 لباس گرفتی. تو چطور در اسلام دموکراسی و این چیزا نیست. در اسلام عدالت اجتماعی است. نظام اسلام اگر شما را پرسان کنه عدالت اجتماعی است در اسلام. هیچ کس از او خالی مانده نمیتونه از عدالت اجتماعی، که اولوالامر عادل باشه، پدرت عادل باشه، مادرت عادل باشه، برادرت عادل باشه. اما کس باید عدالت اجتماعی در سینهش و در مغزش باشه که بی‌عدالتی در جهان نکنه. این عدالت اجتماعی نظام اسلام است. و این از شیخ البانی میگه که دموکراسی در اسلام نامده که حکومت شعب باشه. حکومت حکم از الله است. لا حکم الا لله. حکم همگیش حاکم خداوند است. بنده ها مطابق هم درجاتی که دارن اینا در حکم الله تابع هستن
و حکم انجام میتن. و اینا چی هستن؟ خلیفه هستن. مثلا میگه خلافت اسلامی. خلافت اسلامی خلیفه حاکم میباشه. حالا حاکم ها خداست. خلیفه چه یعنی؟ این خلیفه است که یعنی حکم الله را تطبیق میکنه. این خلافت اسلامی بهترین نظام در اسلام از اسلام یعنی خلافت اسلامی است. مردم که امروز که شما خلافت اسلامی بگید، تمام دنیا از ملل متحد تا تمام جهان غرب و شرق و چی هم در جانت اون پخصل میگه او این خلافت میخواه، یه امارت میخواه. یا خلافت است یا امارت. در زمان امیر المومنین حضرت عمر رضی الله تعالی عنه باز امارت آمد، زیرا که خلافت یعنی حضرت ابوبکر صدیق خلیفه رسول الله صلی الله علیه و جانشین رسول الله صلی الله علیه و اینال حضرت عمر خلیفه رسول الله صلی الله علیه و بود. اگر کسی برش میاد میگفت یا خلیفت رسول الله، ای خلیفه رسول الله، این گپ دراز شده میرفت. ایسه یک آدم آمد گفت یا امیر المومنین، گفت بهترین گپ زدی، این امارت اسلامی بگوید که امیر المومنین ای تسلسل نمیخواه که خلیفه رسول الله کس بگوید، بنان امارت اسلامی باقی موند. همون معنای خلافت هم میده. فکر شما شد یا نه؟ گپ ما از یک گپ به دیگه جای کشید و رفت. به هر صورت این معنی است که در خلافت اسلامی یا در نظام اسلامی عدالت اجتماعی است. هر کس باید عادل باشه، خصوصا پادشاه یا رئیس جمهور یا مثلا یعنی خلیفه مسلمان ها عادل باشه. گفت تو دو لباس گرفته ای و بر ما یک دانه داده، بچهش صدا کرد گفت یا عبدالله این انت، در کجا هستی؟ مسجد خود کلان بود. از یک بیخ خست گفت که این دیگه هستم پدر. چی میگی؟ گفت که تو بگو که این تو دم دادی بخشش کردی یا نه؟ گفت بله پدرم چون قدش دراز بود این چی برش بد می آمد تا نافش تا چیش نمی رسید. ما از این سبب همه حق خودم گرفتم در او بخشش کردم من نگرفتم، به من داد. من پس برای زودم گفتم میرم قی خودت پیوند کن که همی تو صحیح همی چی تو درست شود. بعد از او حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه فرمود که قل نحن نسمع، آلی گپ بزن ما میشنویم. اشتباه ما رفع شد یا امیر المومنین، آلی تو گپ بزن ما میشنویم. این عدالت. یک خلیفه ای که تمام دنیا از پیشش میلرزه، تمام دنیا و جهان فتح کرده، برای از او یک چی میگه؟ آزادی بیان. آزادی بیان امروز هم هست، لیکن به این اندازه آزادی بیان نیست که یک آدم میگه. از این سبب پیغمبر خدا حدیث شریف میگه که اظهار حق در پیش سلطان ظالم جائر و او گفته بهترین جهاد است. خوبترین جهاد پیش خدا که قبول میشه، جهادی که قبول میشه، جهادی او کسی کلمه حق عند سلطان الجائر، پیش سلطان ظالم کلمه حق بیان میکنه. اگر میکشش اگر میمانش باید نکشه دیگه، باید نکشه. بعضی یک عالم در هرات کدام گپ زده بود، پشتی از او را ورداشتن که اینطور گفته و مولوی فضل الرحمن اینطور گفته و اینطور کرده و بخو این پیغمبر خدا اجازه میده.
این دین خدا خود دین پت پنهان نیست که یک آدم از پیش خود گپ بزنه. یک امور دیدین دیگه مردم البته چاپلوسی میکنه چی میکنه گپ نمیزنه یا میترسه سر جان خود دیگه. این قصه چی است؟ قصه سلمانی فارسی رضی الله تعالی عنه است و هر مسلمان است اینمی رقم باید باشه. از ترس اولوالامر یک آدم شیشت سر قدرت وطن خراب میکنه، وطن تباه میکنه، اما دین اسلام تطبیق نمیکنه. مردم میره برش نگویه که برادر تو خو اسلام خراب کردی. هر روز در پلان ای طور است که علما را میکشه. العلماء ورثة الانبیاء، علما وارث انبیاست. بعد از محمد صلی الله علیه وسلم نه دیگه پیغمبر میه و نه دیگه چیز میه. این حتی حضرت عیسی علیه السلام در انجیل چندم ذکر کرده، ما در کتابچه نوشته کردیم که گفته ما بعد فارکلیت دیگر از خداوند خواستم که بعد از ما بیایه که نامی از او احمد است و او میایه و او برای دائم پیغمبر می باشه. یعنی وفات کنه دیگه پیغمبرها که وفات کنه پیغمبریش از بین میره، دیگه پیغمبر خداوند روان میکنه. اما محمد صلی الله علیه وسلم دیگه پیغمبر علما و امتی که انبیای بن اسرائیل، علمای امتی مثل انبیای بن اسرائیل است. این علما بسیار مقام بلند داره در اسلام. انما يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله. خود پیغمبر صلی الله علیه و سلم حدیث بسیار قوی حدیث است که از بعد از ما که نیستم، شما نیستین، صحابه کرام میگه شما نیستین، شما نیستین، یک کسی دیگه میایه از نسل پسان از ما و شما، از خلف، یکی سلف است یکی خلف. سلف و صحابه کرام است. خلف از کسایی که پسان در دوره های اخیر که در نام اسلام است و در بینش اسلام نمیافید این تو وقت میاد. لكن دين ميجا إنما يحمل هذا العلم، إنما علم كما آوردیم از خداوند سر ما نازل كذا، إنما علم القرآن والسنة. إنما يحمل هذا العلم، إنما علم يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله. عادل ترین آنها کی است؟ علما. این علمایی که ربانی است که فقط برای الله سبحانه و تعالی میخواه علم خود پخش کنه و خدمت کنه، دیگه هدف نداره که من صاحب جاه و جلال شوم، به نام مشهور شوم و چی شوم. یا یک چی است، یک حدیث دیگه است که شیخ البانی روایت میکنه، او رو براتون پسانتر باز میگم که 3 طایفه است. یا امیالی بگویم یا نه بان پسانتر باز میگم که این گپ خلاص شود. از یادم اگر رفت شما صدا کنید یا زنگ بزنید. او یعنی خلاف است که میگه انما يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله لينفي به تاويل الجاهلين و انتهاج المبتلين. و کسانی که بسیار طغیان میکنه در یک چیز، یعنی غلو میکنه در یک چیز، غلو از اینا را پس به دلایل از بین میبره، میگه تو غلو کردی. مثلا میگه که حضرت علی نعوذ بالله خداست، این خدا نیست، بنده است. این قطعش جنجال میکنه و این برش بیان میکنه که غلط است این گپ تو. و یعنی چی تو دین اسلام نیست، راه اسلام بند کردی. کمال حیدری نام داره یک چی
یک کلانی از امی مردم اهل تشیع، بسیار آدم عالم کلان است. او روز گپ میزنه، کتاب آورداشته، میگه مذهب ما، از پیش سوال میکنه مذهب شیعه چی رقم مذهب است؟ او گه مذهب یهود، مذهب نصارا، مذهب مجوس، یعنی مذهبش است و دینش است. دین ما این تو دین است. کمال حیدری، این ما نمیگم، خودش میگه، آدم میگه و کتاب هم نشان میده، کتاب در دستش است و بسیار مشهور چی است، آیت الله است. او را دیگرایش بد میبینه، لکن او بسیار عالم کلان است. یعنی میگه پزد، یعنی معنای پیغمبر خدا که نما یحمل هذا العلم لینها به، یعنی غلو و الغالی، غلوگرا را غلوش میشانه. ای تو علماست که چی از خودش باشه چی بیگانه باشه، حق به مردم میگه. مثل کمال حیدری واری، کمال حیدری بهترین آدم است. همین گپ از پیش من شنیدم. خب این حال میاییم به این مسئله که یعنی ادخلوا فی السلم کافه. یک آدم میگه برادر ما مسلمان هستیم. چطور مسلمان هستیم؟ قانون اساسی ما اسلامی است. دیگه چی رقم مسلمان هستیم؟ هم مسجدا داریم، مردم نماز میخوانن. اینی یک گپی است که سکولرها مردم به یک رقم سکولاریسمه که نماز بخوان. ما در مصر را دیدیم، میگه نماز بخوان، حج برو، زکات بده، هرچی میکنی بکن، قانون اسلام جاری نساز. وقتی که فرعون مصر ناصر، جمال ناصر مرد، چی شد؟ زارترخ شد و مردم بسیار پیش آمده بودن در ملکش با این عظمتی که مصر داشت و چی داشت، اسرائیل گرفت. و در اینجا به جای از او سادات شیشت که معاونش بود. سادات که شیشت، خب ما خدامی که بودیم، یعنی مردم همه همون مردمانی که در منطقهش همه چی بودن، یهود بودن و نصارا بودن، امونا تقاضا کردن از سادات که بله از خدا امی نظام اسلام جاری بساز که ما از است به نظمی و دزدی و قتل و قتال و عذاب شدیم قطعی چی. هر کس که هر کار کد شما چند ماه بندی میکنین باز اعلامش میره، باز او دزدی میکنه، باز او قاتل است. وقتی که ما در موترهای چی سوار میشدیم، اما کمساری یا کسی که تکت میته و پیسه را میگیره در درون موتر، او میگفت که الحرامی معک، حرامی دوزه میگه، اونا حرامی ده به امرایتان است. او جیبایتان محکم، صد که جیب محکم میگرفتی. اونای تو دوزای و مشهور چی بودن که میدن روده آدم میکش خواهم پیسه اگر در جیب بود میگرفت. بازو پیش و پلیس از پشتش، حرامیه حرامیه، این حرامی است، این دوزی کرده. دو سرک میشنویدی حرامیه حرامیه، یک حالی بعد یک روزگاری بعد میشه و مردم آرام نیروز. قانون اسلام تطبیق نبود، قانون فرانسه تطبیق. از وقتی که ناپلیون قدشان چی کرده بود دونمو مانده بود، اینا را اجازه نمیدادن. مردم از سادات گفت حال خوی فرعونی کلان مرد رفت، تو بگی همین نظام اسلام بیار، جای دوردست برش چی کردن. ولی از خدا ما را یک ذره آرام بساز. اما سادات چی گفت؟ خوب ما فکر میکنم. بعد از یک هفته، بعد از بسیار چی باز خیست، گفت امامنا بیان 30 مارس، بیان امامنا چی تعهداتی که ما با غرب کردیم، این تعهدات ماست، با فرانسه با جهان ما تعهد کردیم، این کردیم، مایده کده نمیتونم. مردم گفت لعنت خدا به سرت که نمیتونی. و من کشته شد. چرا نمیتونی؟ یک بی غیرت هستی.
خب همین رو میکنی. خود مردم کافران میگه که بکو همین کاره، که زندگی ما در خطر شد، خود خطر است. برای حالا مردم دوزی میکنه، چی میکنه. و در بعضی نظام های چی هست که مجرم او دلسوزی از مجرم میکنه. یک نظریه است به نام نظریه دفاع اجتماعی. ما در او پوهندویی خود گرفتیم، پوهنوالی خود. پیش از پوهندی پوهنوالی است. یک کتاب نوشته کردیم که برو سر ما چیکن که تو یک استاد شریعت هستی، تو رو به این مسئله حقوقی چی که تو گرفتی بازمان برشان ثابت کنی، هم در اسلام است هم در حقوق غرب است. باز برش دلایل که گفتم اونا قبول کردن، باز مرا همین چی را دادن. بسیار کتاب خوب بود. و کتابخانه افغانستان اما چی شد اما حزب وحدت گمانم که اموجا مسلط شد، اما کتابخانه هم گم شد و هر چیزش. تو در بدری آمد افغانستان که بیخی چتی دیگه. اون کتاب هایی که پوهنده و دیگه نوشته میکنند اوجا بود در کتابخانه. بسیار کتابخانه خوبش بود. متاسفانه اما یک برادرخان ما بود که هم صنفی ما بود و بسیار آدمی از اندراب، غفور جان مردمی، او بیچاره هم کشتن اونا. همین مردم های حزب وحدت زدن در سرش، بیچاره شهید شد. خب به هر صورت یعنی او در کتابخانه کار میکرد، آمیر کتابخانه بود. خب به هر صورت این دنیای عجیب و غریبی در افغانستان آمد، ظلم زیاد آمد و تا به حال دوام داره. یعنی امر به خود مردم نرسیده، امر به دست چی است؟ استعمار است. یعنی به این رقم. به هر صورت این بحث مطلب خود. مطلب ما ایست که هر کس در اسلام تمام اسلام در بر بگیره. این تو نه که نماز میخوانم، روزه را میگیرم، حج میکنم، اما نظام اسلام رو تطبیق نمیکنم. اگر تو بگویی که نظام اسلام تمام دنیا شور میخورن، حالا تو نظام اسلام چرا میکنی؟ باید که مسلمان اگر فارسیوان است، اگر پشتون است، اگر ازبک است، اگر هر کسی که است که نظام اسلام گفت، یک دفعه گوشای خدا والله حج ما قبول میشه، باز روزیه ما قبول میشه، دین ما قبول میشه. همین نظام اسلام بیاریم و همگی ما یک جای شویم. یک وزیر از تاجک، یکی از ازبک، یکی از این ما نظام اسلام میاریم. همگی ما مشترکن. یعنی نظام همگی، نظام فقط هدف همگی چی است؟ از هر چی اگر ببینه یک کسی اگر تفرق میکنه او کافر میشه، کافر میشه. سوره آل عمران یک سوره است، این بسیار زیاد گپا زده شده است. ان الذين فرقوا دینهم و کانوا شیعا لست منهم. پیغمبر میگه که تو از این مردم نیست که تفرق میکنن که این فارسی سی، پشتو سی، فلانی سی. نه، هر کسی که مسلمان است برادر یک دیگه است. خواه فارسیوان باشه، خواه پشتون باشه، خواه هر چی که باشه. اگر کسی غیر ازی میکنه دو طایفه میگه. وقتی که من ناچی اعمالش به دستش میده رنگش سیاه میگرده. بازیر ملک پرسان میکنه که اکفرتم بعد ایمانکم؟ آیا بعد از ایمانتان کافر شده؟ چرا سیاه شد روی تو؟ میگه والا ما نمیفهمیدیم به اسلام، دمی تفرق و فرق اندازی غرق بودیم. تمام روز پشتون در فکر پشتون خودش بروتار مانده و غپ و غپ و زو پختونی و خدا که یو پریدم زو خو پختونی مکن دا وطن دی ما ده و با از پدرت از کیست؟ همه گیره وطنش است.
فارسیوان میگه من خب تاجیک تاجی سر است پشتون ببانم پشتی از او را میوردن او ازبک از همه که اردیش میگه ولی یک تبانم این رقم نیست، این اسلام نیست. میگه کفرتم بعد ایمانکم، شما کافر شد بعد از اینکه مؤمن بود پدر شما آبا و اجدادتان، شما کافر شدید. میگه در تفسیر از اون میگه که دو نفر، یکی کسی که چی میکنه بدعت میکنه، بدعت میفهمین، بدعت میکنه در دین. من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو، یعنی می بدعت است. کسی که در دین خدا یک چیزی را نو پیدا میکنه، مثلا میشنه بیا که ذکر کنیم، ذکر میکنه یک دفعه بخیر رقص کن یک دفعه بخیر چی بکن، لونگی هم سفید در سرش، ریش هم سفید، رقص میکنه و چی میکنه که ذکر کرده. آیا پیغمبر خدا همینطور ذکر میکرد؟ صحابه کرام همینطور میگو؟ پیغمبر خدا گفت که مردم به 33 فرقه تقسیم میشود و یهود به چی بود و نصارا به 31 و مسلمان ها به 33 فرقه تقسیم میشن. کلهم فی النار، همش در آتش دوزخ میرن الا مگر یک طایفه که هم اونا کی هستن؟ گفت یا رسول الله. صحابه کرام پرسان میکرد، گفت هم ما انا علیه و اصحابی، او همون مردمی است که همون راهی مرا پیروی میبره، راهی اصحاب من، اونم مردم هست. حالی تو مردم که صحابه را دو میزن، این مسلمان است و پیغمبر میگه او راه ماست، راه اصحاب ماست. خب اینطور یعنی چی است؟ راه حقی نمیست برادر. راه حق همیست که تفرق نباشد ملت، جنجال نباشد که این فارسیوان است و این پشتون، همه یک برادر باشه و همه نظام اسلام بخواه. آوردن نظام اسلام در این وقت بسیار مشکل است. از هر طرف مردم نمی تو گوشاش که اینا باز اسلام نبیاد. در نظر مردم جهان اسلام قرآن یه سر ازی، هم سر حدیث پیغمبر، سر قرآن، سر ازی هیچ اینا چی ندارن. ولی مسلمان میشه بسیاری هاش، اما عموما که سر قدرت است اینا به قرآن و به اسلام عقیده ندارن، میخوان این را از بین ببرن. دیگه شما در این وقت باید متحد شوید و بیارن نظام اسلام. نظام اسلام بهترین یک کاری است که شما در این وقت خراب شما نظام اسلام میارین. این بسیار خوب گپ است. گفتم نمازتان قبول نمیشه، اینتان قبول نمیشه. من براتان میخوانم و در هفته دیگه هم گفتم که کسی که به قانون وضعی چی بکنه که در آیت قرآن میه، کسی که دین خدا تبدیل میکنه و چی میکنه و این میکنه این میکنه، خوار و ذلیل میشه، این میشه این میشه، اونا کی هستن؟ که اونا میگه سنطیعکم فی بعض الامر. آل جهان به دست کسی هست که اسلام نیست. فکر شما شد یعنی جهان به دست از اوست. تو برای از اون میگی که برادر ما در بعضی امورات شما را پیروی میکنیم، قانون شما را، مثلا نظام اسلام را نمیاریم اما خود اسلام را میاریم، نماز میخوانم مردم در مسجد، ای میکنه ای پروا نداره. چیا صلیبی ها و چیا میره چی نمیکنه، فقط نظام اسلام را نمیخواه که بیاید. سر نظام اسلام حساب میکنن، ایره قبول نمیکنن و تو در این وقت به امرای از اونا استاد شدی.
یعنی رئیس قضا، قاضی القضات، برو بگه که برادر جان اینه میره قبول کو، که مثلا هر کسی که کاری بد کرد بندیش کو، علاج کو، و هم میکنه. و او سنطیعکم فی بعض الامر شد، ابو رئیس قاضی القضات، ابو محکمه کی رقم حکم میکنه او تابع نمی چی شد، مخالف همی آیت قرآن عمل کرد. سنطیعکم فی بعض الامر، قانون وزیر شروع کرد، قانون الهی رو نکرد که او را یا قصاص کنه یا مثلا چی کنه، مثلا یک آدم کشته او را بندی میکنه، او را که کشته و ثابت شده خب قصاصش کن، ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب، خداوند میگه. یا امثال دیگه ده، دیگه چیزا کدام زانی را شما دیدین که با دره زده باشه در افغانستان؟ ندیدیم، ما هم ندیدیم. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم آمنتم بالله و رسول. اگر شما ایمان با خدا و رسول الله دارین، شما که هر کس زناکار دیدین یا علمتان رسید، او را در محضر عام، دولت، حکومت، نه دیگه مردم، 100 دوره بزنه. دوره را میتونه کی تو بالا کنه، او دوره را یاد میته دوجه، او را تو دستش انتی میگیره و 100 دوره او را میزنه. ولی در محضر مردم باید ایستاد شود. مردم که لا تأخذکم بهما رأفة، شما دینک که ای حقوق بشر است و ایچی تو یک انسان است، در پیش روی مردم دوره میزنه، با مجرم دلسوزی میکنه، با امر خدا نمیکنه که ای از بین رفت و خلاص شدیم دیگه، ما مخالف خداوند ایستاد شدیم. یعنی میره کی تطبیق میکنه؟ هیچ کس نه. فکر شما شد یا نه؟ یه چیز دیگه هم هست رو ما گفتن میتونم که شما با جنجال میندازین. او دیگه چیز هست که یک چیزایی چی هست که در اطراف جمع میشون، یک زن میاره بیچاره او را میکشن، از هر طرف سنگباران میکنه و مردش معلوم نیست و چیش هم معلوم نیست که کی را حکم کرده و چی کرده. هیچ ای صحیح نیست. رجم، در رجم اختلاف است. در رجم چی نیست، بعضی میگه ای سر یهود نازل شده، سر مسلمان ها نازل شده. ای چی است؟ یک حکمی که در قرآن کریم آخرین سوره ای که نازل شده در سوره نور اینمی الزانیة والزانی فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلده. اما رسول الله صلی الله علیه و که پیشتر حکم کرده او میگه از باب چی است؟ قبیله ماعز و اونا، یکی ماعز بود یکی معایدیه، اونا چی بودن؟ قبیلهشان بسیار مردم خراب بود و قاتل و چی بودن و جنگ. چی میگه اونا را از روی جبران همونطور حکم کرده. یعنی حکم چی نیست، حکم سیاسی سرش چی کرده که نمیره سرش تدبیر کنین که ما این مردم از را چی شود. در اسلام نه حکمی ازی آمده و نه چیش. ایره یک شیخ ما بود در جامعه القاهره، شیخ ابو زهره میگفت، بسیار عالم کلان بود. او درس میداد این رقم که رجم اصلا اون کتاب میاره از طرف یهودا میگه که دوی رجم هست، دست خود دوی میگیره، بازور دستش وسو میکنه. کدام کسی میگه اینه پیغمبر خدا به تو آورده، در حالی که در کتابی از اونا نوشته است. ایره پت میکنه از پیش تو. اونو تو گپ است. ایره شیخ ابو زهره میگفت. لکن شیخ ابو زهره خدا مغفرتش کنه و شیخ قرضاوی صاحب که حال زنده است وام به می چی است اون پرسان کنین از پیشش. من نمیگم، ما خدایی امتحان دادیم در ازهر شریف. یک کسی از من امتحان گرفت، گفت می آیتی که تو خواندی
این آخری آیت است یا نه؟ من گفتم بله آخری آیت. بعد از این دیگه چیز نامده. بعد از این که از یک صحابی پرسان گفت لا ادری، من نمیفهم که دیو بعد از امیش آمده نمی آیت پیغمبر خدا کسی را امر کده یا نکده. گفت لا ادری، نمیفهم. امیره که گفتم اما مفتی یک آدم بود و این تو چی رو بسته نمیکد، چی را نکتایی داشت چیزا. یک دفعه گفت حالا خلاص بردی، گفت میدان. این تو اختلافات هست. یعنی خودی از او باز میگفت که شما اگه عسکرها در پشتان که باشه این گفه بزنین در مردم بسیار چی نکنین که هر کس بگیرین و بکشین و چی کنین و نه تحقیق و نه چی. ببینین اگه محکمه باشه، قاضی باشه، خودی او قاضی و مردمش باید در وقت رجم حاضر شوه که او را چی بکنه. نه که هر کس بیاید از او به سنگ بزن، از او به سنگ بزن. میگه ای در سر یهودها این چیزای سخت خداوند نازل کرد، یک دفعه اینا میکشت مردمه. یکی دیگه خدا آخر گفت که شما توبه کنید و توبه تن خداوند گفت وقتی قبول میکنم که شما یکی دیگه خدا بکشن، با توبه تن قبول میکنم. اینا گرفتن یکی دیگه خدا کشتن. یعنی تو زجر سر از او می آورد. حالی او رو مردم ایتو نکنه که به سر مسلمان ها هر کس بیچاره در جای گیر کنه و بزنه و چی کنه. اما او بوده در اسلام، لکن نه از نگاه حدود، او از نگاه زجر چی بوده، یعنی از نگاه سیاسی که او مردم بسیار چی بوده، این طایفه معاذ بوده اونجا چی همینطور میگفتن. والله اعلم. و ما را گفتن که اگر یک پلته از عسکر قیتان نباشه شما این گپ نزنید، چرا شما را مردم باز میکشن. اما به هر صورت اگر همی باشه، اولا خوی نیست. اگر به پیش همی شیخ ابو زهره رحمت الله علیه که استاد ما بود و بسیار عالم بزرگوار بود، او هم اصرار میکرد میره که نیست، در قرآن کریم نیامده است. خدا میدانه و او میدانه. و همچنان شیخ قرضاوی صاحب زنده است الحمدلله، شما از او پرسان بکنین و او را شما میتونین که از پیش پرسان کنین. و بسیاری از علما به همی چی هست، لکن ما خودم دایی گفتن میتونم از سبب ازی که بسیار وقت یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم کرده، ماعز و غامیدیه و دیگر حکم کرده، لکن بعد از این آیت که نازل شده بعد از این نکرده. ثابت نیست، خب صحیح ثابت نیست که همین تو حکم کرده باشه. بنابراین سب همین تو یک ذره شک و تردید هست، اما ما حکم قطعی نمیتونم. خب به هر صورت این رو براتون میگم که بسیار کوشش کنین که زانی رو دوره بزنین. اگر زانی زناکار پیدا میشه 100 دوره حق داره که زده شوه در محضر عموم مردم. و این نظام اسلام است. باز در عمر خود کسی زنا نمیکنه. اگر دست یک دزده، شما ببینید در مصر ما براتون قصه کردم چقدر چی بود، چقدر مثلا جنجال بود که هیچ کس مال خود نگاه کردن نمیتونست. وقتی که به سعودی آمدیم آرام، مردم هیچ نه دوز بود و نه چی بود. کدام وقت دست کدام کسی رو بریده بود خلاص ولی چی بود. در افغانستان همی تو آرامی میاد اگر چی شوه این کار شوه. به هر صورت برادران این کار چی که هست این بسیار مشکل است که حالی با او رقمی که ما میگیم او رقم تطبیق شوه. به همین حال هم باشه، لکن بسیار به ترتیب درست و صحیح، نه ای که کسی که همراه او زن زنا کرده او وجود نداره. او زن میاره بیچاره از هر طرف چی میکنه، مردم همگی نفرت میکنه این رقم چیره، این رقم دینه و این رقم چیره. این خب ایوازی از این که این کوشش میکنن که ما به دین یک فایده میرسانیم،
مردم از دین متنفر می سازه. یعنی تا که یک دولت اسلامی نباشه، یک نظام اسلامی نبیه، هر کس از پیش خود هر کس این رقم بدون اثبات و بدون یک قاضی و بدون یک محکمه و بدون یک نظام، تا نظام اسلام نبیه این رقم چیزها را حکم کردن بسیار سخت است. نظام اسلام آمد که حکم میکنه درست، اما بدون نظام یک آدم صحرایی چی کنه؟ این به فکر ما که بسیار غلط کار است که معلوم نباشه و مردم به سر خود چی میکنن. این رقم یعنی ضعیف است. خب این چی است؟ تو بیست که چقدر وقت داریم. چیز دیگه، سلم همگیش اسلام. ادخلوا فی السلم کافه، ادخلوا فی السلم کافه، همگیش یعنی جنگ ضد سلم است، سلم ضد جنگ است. یعنی جنگ ضد سلم است، سلم ضد جنگ است. اسلام آمده است تا نهی کند از جنگ بین تو و بین کون که در آن زندگی دارد. ماده همگی یکی است، یعنی به صلاح تو است و به صلاح کون است تا باشی با سلامتی با الله تعالی و با سلام با کون و سلام با مردم و با سلام با نفس خود. معنای ادخلوا فی السلم یعنی تا که سلم ترا در بر گیرد و تحقیق الله حق است، خالق کون است و ضرور می شاید تا در اسلام باشی. لمن الملک اليوم لله الواحد القهار. اعضای بدن گپ می زند از وقتی که می فرماید. ببینید در روز قیامت اعضای بدن آدم گپ میزنه که نمی زنا کرده، ما زنا کردم، و آدم میگه چرا تو گفتی؟ تو خب ما رو میگم نه، اوجا هر چیز مستقل است. اعضای بدن شهادت میده که نمی دوزی کرده و نمی دست مرا گفت دوزی کو دوزی کرده. ایتی یک وقت میاد آخرت. یعنی اعضای بدن خودش شهادت میده. پس ادخلوا فی السلم یعنی آن را ترک نکنید. با تأسف بسیاری از حکام بلاد اسلامی اخیر اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم را تطبیق میکنند و همه آن اجازه نمیدهند بعضی را تطبیق میکنه، بعضیش اجازه نمیده که تطبیق کنه. این شیخ متولی شعراوی میگه که تو اولیای امور میه، تو مردم های در رأس قدرت میه که یک حصه اسلام ها میمانه یک حصه شا نمیمانه. شما چطور میکنید؟ باید که او را بگوین روبروی برش برادر همگی اسلامه، چیزی که در قرآن آمده است و نمور شما همیشه چی بکنید؟ ادخلوا فی السلم کافه، یعنی بعضی آن را ترک نکنید و تعصب بسیار بلاد اسلامی اخیر اطیعوا الله و اطیعوا اولی الامر منکم را تطبیق میکنند. به همه آن اجازه نمیده، فقط چی میگه؟ اولی الامر اطاعت کنید. نمیگه خدا را اطاعت کنید، رسول اطاعت کنید، میگه اولی الامر اطاعت کنید. اولی الامر در مقابل اولی الامر نخیزیم، اما در مقابل خدا و رسول که خیستیم پروا نداره. این میگه این رقم نیست، ولی نمیداند که او منکم گفته اولی الامر که از شما باشه، یعنی اولی الامر که او هم عالم باشه، و کسی که در دین عالم نباشه او اولی الامر شده نمیتونه. میگه خوی غیر انداخته که منکم که از شما باشه، از شما ایتون نباشه که در نام باشه بلکه به تمام معنا باشه. گفته است نباشید مؤمن اللسان کافر القلب، که در زبان مؤمن هستیم در قلب کافر هستیم. رسول الله صلی الله علیه و ماه شعبان را بسیار جالب است که ما در ماه شعبان هستیم. رسول الله صلی الله علیه و ماه شعبان را بیشتر روزه می گرفت
زیرا بین رجب و رمضان بود، یعنی شعبان بین رجب و شعبان است. شعبان رمضان، رجب شعبان رمضان. یعنی از اول که یعنی از این سبب پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگفت که در همین ماه چون بعد از رجب است مردم چی نشوه، همین ماه شعبان بسیار روزه میگرفت که مردم میره بیخی ترک نتر روزه را، یک کار خوبه ده این ماه خوب است ده این روزه بسیار میگرفت. رسول ماه شعبان را بیشتر روزه میگرفت، زیرا بین رجب و رمضان مردم از آن تغافل میکردند و همچنان صحابه پرسان کردند رسول الله صلی الله علیه و مردم آن را مهمل نسازند. قال فبعزتك لاغوینهم اجمعین الا عبادك منهم المخلصین. شیطان میگه که من همه شما را چی میگه خود انالی که وقت از پیش ما نروه، یک چیز دیگر را براتان میگم که یک حدیثی بسیار کلان است که غشی علیه قبل تحدث. ایرا ناصر الدین البانی از ابو هریره رضی الله تعالی عنه تو روایت میکنه که وقتی که ابو هریره یه حدیث روایت میکرد سرش چی میامد؟ یعنی یک زوف میامد، زوف میکرد، باز به حال میامد، باز دیگه باز که دیگه شکل ذکر میکرد، باز زوف سرش میامد، باز به حال میامد، باز دیگه 3 نفر است در روز آخرت که الله سبحانه و تعالی شروع میکنه و ملائک هم میباشه و او را چی میکنه که اولین بار کسی که بخواین کی را میخواین میگه قاری قرآن یا عالم قرآن، قاری قرآن بخواینش میخواه. قاری را میگه ما به تو عزت دادم، حافظه خوب دادم، قرآن حفظ کردی، تو ایرا ما خوب. یعنی خداوند هر چیزه دل مردم میفهمه. الله سبحانه و تعالی اگه گپ بزنه کس او گپ نزنه او رو میفهمه در دل از چی میگرده. چی هست؟ و الی الله القل ان تخفوا ما فی صدورکم او تبدوه یعلمه الله. خداوند میگه بگو این تخفوا ما فی صدورکم، اگر شما یک چیزی را که در دلتان دور میدادید او تبدوه یا ظاهر میسازید یعلمه الله، خداوند او را میداند. پس کسی از پیش خدا چیز پت کرده نمیتونه. قل این تخفوا ما فی، آیت قرآن کریم سوره آل عمران است. قل این تخفوا ما فی صدورکم او تبدوه یعلمه الله والله یعلم. خداوند میدانه هر چیز را در آسمان ها باشه در زمین میفهم. پس از خدا چیزی پنهان مانده نمیتونه کس بگه که نه. میگه من قاری قرآن بودم، ما یعنی قرآن حفظ کردم، میگه به مردم رساندم، میگه فایده رساندم، میگه کذبت، دروغ گفتی. تو برای ازی قاری شدی که به مردم بفهمی که تو قاری زبردست هستی که مردم به تو یک مقام قائل شد. اون مقام برای تو رسید، اون مقام برای تو رسید، تو قاری و همون چی رسیدی دیگه. از پیش ما چی میخوای؟ تو برای خدا هیچ در عقیدت نبود. چرا من قلب تو رو میفهمیدم که درون قلب تو قطعا و ما هیچ اعتنا نیست به خدا و رسولش و چی تو اعتنا نداشت، بخواد کمی دنیا رو به دست بیاری. اون دنیا برای تو داده شد، مردم هر چی که تو کردی اما تو میگفتی اما تو کردن. اینا میگفت کش کنین بر رویش یصحبو، کش کنین بر رویشان دجال اول ما تسعر به النار. اولین بار است که آتش دوزخ سر از اینا در میگیره، در داده میشه. اولین بار از زمین ها شروع میشه. بعد از اون نوبتی چی میرسه؟ مجاهد میاره
این ما یک وقت در وقت جهاد که خودم دبایرش آمدم این گپ گفتم، یک آدم خیست که مرا بزنه که تو چطور در مجاهد تو میگی؟ مجاهد خود در راه خدای تو کار میکنه. من گفتم درست، خب در راه خدا میکنه، لکن نیت قلبیش آیا هست یا نیست؟ یا به غرض یک شهرت و یک شجاعت و یک کلانی و قهرمان باشه و ای باشه و ای باشه، از این سبب جهاد میکنه. اگر ای تو باشه در آخرت، یعنی حدیث که ابو راوی از که ابو هریره زوف کرده سر ازی 3 دفعه این روایت میکنه که این غیر در آتش دوزخ میره. یک دفعه این قارش آمد، باز دیگه خیست او را چی کرد. خب مردم یعنی یادم میکن که جاهل باشه چی فایده؟ باید خوب آدم عالم شود دین، باید از او گپ بفهمد. این حدیث بسیار مهم است. به مجاهد میاره میگه اینا من برای تو قوت دادم، نام دادم، نشان دادم، تو لیدر مجاهدین بودی و ای بودی و ای بودی کار کردی، جهاد کردی، اما جهاد تو برای خدا نبود، جهاد تو برای آخرت نبود، جهاد تو برای یک نام، یک شجاعت، یک قهرمانی، یک چی را میخواستی پیدا کنی که در دنیا سر تو حساب کنن. او صورت گرفت، تو شدی همون رقم دیگه، از پیش خدا برای تو چیزی، چون در قلب تو نبود. ما قلب تو رو میدیدم که در قلب تو دیگه هیچ به طرف خدا چی نیست، اما تنها کار دمی بود که چی کنی، اما تو شدی، پس از ما چی میخوایی؟ هیچ. کشش کنیم و رویش و دوزخی دوم نفر، برو بخیر. پس اگر جهادم میکنه کس، غلظش فقط اعلای کلمت الله برای خداوند باشه، غرضش یگانه دین خدا را رساندن باشه، یعنی طور باشه. فکر شما شد؟ سیمش کسی میگه که او بسیار متمول است و غنی است و چی است، ایره میاره میگه در تو ثروت بسیار دادم، مال بسیار برات دادم، تو چی کردی مال ده؟ میگه سبینا مسجد جور کردم و ایره جور کردم و ایره جور کردم، در مردم دادم و صدقه دادم به غنی فقیرایی کردم. میگه که کذبته. ملائکه میگه کذبته. وقتی خداوند برش میگه که دروغ گفتی، ملائکه میگه کذبته، دروغ گفتی. میگه چرا؟ میگه تو نه، در دل تو هیچ خدا نبود، در دل تو هیچ آخرت نبود، در دل تو هیچ روز یا آخرت که این تو حساب و کتاب از پیش تو نبود، فقط دینم دنیایت کار میکنه مردم بگه ای چقدر یعنی چی است سخیست، ای چقدر چی است. در اینجا یک حدیث دیگه در آدم میگه که سبعة یظلهم الله فی ظله یوم لا ظل الا ظله، امام عادل و شاب نشأ فی طاعت الله و رجلان تحابا فی الله اتفقا علیه و و و تخلفوا علیه. یعنی دو برادر است، تنها هر دویش برادری سری چی است؟ سری عزیز که هر دویش عزیز هم یکی دیگر دوست داره که او خدا را دوست داره بسیار، او با آخرت بسیار متوجه است که همین آخرت ما خراب نشود. قی شراب خورا و قطی دزدا و قطی سارقا و قطی مردم های چتی و چی، قی جاهلا یک جای نشود، از این بسیار میترسد. او تفرقا علیه، یا سر از این تفرق کنن. اگر دید که این برادرش یک روز یا از نگاه نسب یا از نگاه حزب یا از نگاه کدام چیز دیگه این چی شده تغییر یافته، زود خود از پیش جدا کنه که دیگه من قید تو رفیق نیستم، زیرا تو بی خداستی، تو یک چیز دیگر را بسیار دوست داری، قومت، نسب و اینی چیزها را بسیار دوست داری، ولی من قید تو دیگر چی ندارم. اگر نه هر دویش تباه می شود. فکر شما هر دویش تباه می شود. نماز که باز می خوانه، نمازش از سرش بالا نمی رود.
از سرش نماز یعنی تو آدم بالا نمیره، هیچ پیش خداوند نمیرسه نمازش، زیرا که خاص به رضای خدا نیست، آخرت نمیخواه، فقط منظورش همیست که می دنیا ده، این دنیا هر چی که بخواید بیته برات خداوند، لکن سهمی ده آخرت نداری. اینجا مسئله آخرت است که مطرح میشه، میده آخرت تو نصیبه نداری. این کار غنیست، ایران میگه اسحبو، کشش کنیم. در مو حدیث پیشتر این یک گپ ماند از پیشم که در او میگه که یک زن است، اون صدقه میته، زن است یا مرد است، صدقه میته، ایره مخفی میته، اعلان نمیکنه که صدقه از طرف فلانی فلانیش برای از یه قدر چی، صدقه تطفئ، یعنی چی میکنه، مخفی میته. چرا صدقه مخفی تطفئ غضب الله، او دو درست غضب خدا را میشمانه. کسی که مخفی صدقه بده، از همه ریا، از هر چیز کده ای میمانه، ای یعنی پیش خداوند حفظ میشه. ای که یعنی زن یعنی مرد صدقه خدا بسیار اعلان نمیگه، من یعنی قد دادم، یعنی تو کردم، یعنی تو کردم، بسیار یاد نمیکرد. پنجم هفت طایفه است، ششمش هست یا هفت چیش هست، پنجمش هست. یعنی میتونه یک زن است که او زن دوباره عزیز که میگه ما تو را، مرد میگه که من تو رو خوش دارم، چی میگه که این اخاف الله، ما خدا را میشناسم. و دیگهش باز میگه که من صدقه را کوشش میکنم که صدقه بده، صدقه را مخفی، دست راستش میته، دست چپش خبر نداره که چی را میته. اینی درای درستی اسلام است. این سه طایفه را بازی ای آدم معتبر و میلیونر و چی را میگه کشش کنی، اسحبو بیوجی، و روی از طرف رویش به زمین می تو کش کده بونی به دوزخ پرتیرش که تو سعرو به النار. خداوند قهار است که در آتش دوزخی را میندازه، زیرا که مال خود را که خدا برش داده، این هیچ در راه خدا، این برای رضای خدا نداده، این فقط برای ازی داده که مردم میره بسیار یک آدم کلان بسازه که این تو سخاوتمند هستی. تو این سه حدیث است. این میگه حدیث عظیم غشی علیه قبل تحدث. این ناصر الدین البانی از ابو هریره رضی الله تعالی عنه، این یکیش میگه قاری است، یکیش مجاهد است، یکیش غنی است. تنها قاری عالم هم اگه باشه، همه تو عالم باشه که خاص برای رضای خدا علمش نگوید، به غرض مثلا شهرتش در دنیا پیدا کنه، شهرت پیدا میشه بدون خواست ازی شود. مردم چی میکنه که گپی از اون مردم بشنوه چی بکنه، درست. اما اگر به غیر از این باشه و او به غرض شهرت خودی گپا رو میزنه، او دیگه خدا نگاه کنه از تو عالم، ما رو خدا نگاه کنه. فکر شد یعنی هر کس خدا نگاه کنه که او به غیر غرض خدا، به غیر روز آخرت، به غیر از این چی بکنه، این نمیتونه گپ بزنه در راه خدا. غرضش دنیا باشه که من در دنیا نامآور شم که او سلطان چی هست. ای دیگه یک گپی که به شما میزدم. چیز دیگه که به شما میگم که وقتی من پورا شد، ان الله یزع بالسلطان ما لا یزع بالقرآن. این حدیث شریف هم میگم. این حدیث هم در چی هست؟ در ایرم شیخ البانی، در شیخ البانی عالم بسیار بزرگوار از، خدا ببخشش، الله مغفرتش کنه. ما آواز شده وقتی که درس میشنویدم، یعنی او بسیار که در چی از آلبانی است که در اونجا که چی کفر و چی آمد، اینا پدرش رو گریختان در مالک اسلامی آمد. خب بسیار یک عالم زبردست در علم حدیث جمع کرده.
یعنی ایرم روایت میگه این الله یزع بالسلطان ما لا یزع بالقرآن. خداوند میگه یزع بالسلطان، یعنی با واسطه سلطان حل میکنه، از بین میبره ظلم، تجاوز، گناه کردنها را، ناروایی ها را، که یک حکومت عادل بیا بشینه. حکومت عادل بیا بشینه سر یک دولت اسلامی. با واسطه از او خداوند تمام این ناروایی ها را و قتل و قتال و اینمی چیزها را از بین میبره، یزع، محو میکنه تمام اینا را، که قرآن او را اوسو نمیکنه. این چی معنا داره؟ یعنی قرآن کتاب خداست، این مجری به کار داره. مجری از این کی است؟ ابو سلطانی است که سر چوک میشینه، چوکی میشینه، او نموس. قرآن خودش نمیگه که او برادر در گردن کس بزنه که تو در راه خدا برابر شو، او طور نمیکنه. قرآن مجری به کار داره. مجری از او همون کسی است که مسلمان باشه و سر قدرت بشینه و مردم مطابق همه حکم قرآن چی کنه، یعنی جاری بسازه. این حدیث بسیار قوی حدیث است و این معنایش است که مردم، امتی گول شده، امتی گنگ، امتی نادان از خواب بیدار شود، بگوید که ما حکومت اسلامی میخواهیم. امام مودودی صاحب میگه که حکومت اسلامی رحمت خداوند است در روی زمین. حکومت اسلامی اگر راستی اسلامی بیاشه و حکومت اسلامی بیاید در جای، او رحمت خداوند است. مردم نه دوزی کده میتونه، نه زنا کده میتونه، نه گناه کده میتونه، نه چی کده میتونه. هر کس دستش که قطع شد ولا اگر که اطلاع باشه اگر بگیره که دستم قطع میشه. شما چه خداوند میفهمه، مردم نمیفهمه. چیزی که قانون خداوند است او را امروز بشریت دشمنش است، نمیمانش. اگر همین را ببانه مردم در امن میشود. امروز در افغانستان امروز او بود با خصوصا کشتن، یعنی که منظورش کشتن همین چی هستی تو در نامی از اوست، که یعنی کشتن علما که کشته میشه خود در بین از اینا دیگه مردم چی میمانه؟ مردم جاهل و نادان، هر کسی که هرچی گفت میگه اونمون درست است خلاص. دیروز مسلمان و پدرش امروز بچهش یک به نام مسلمان است لکن در قلبش کافر. به زبان مسلمان متولی شعراوی صاحب میگه که مسلمون باللسان و کافرون بالقلب. در زبان مسلمان است، در قلبش به کلی کافر است. و این یک خدعه است، یک فریب است، یک فریب است که میته به مردم. بنابراین سبب شما متوجه شوین به امی حدیثی که رسول الله گفته، امی قرآنی که خداوند نازل کرده که بسیار کلان است، بسیار کلان گپ است این قرآن. فکر شما شد امی را پیروی کنین، دنیا و آخرتتان در امان می شود. و اگر پیروی نکردین، ما جمهوری داریم، ما قانون اساسی داریم، ما ای داریم، ما این گپایی برای طفلا بگوین یا با کسانی که هیچ در علم دین نمیفهمن برای از اونا بگوین. فکر شما شد؟ برای از اونا بگوین. این هیچ کس قبول نمیکنه. جمهوری چی؟ جمهوری در اسلام است که جمهوری باشه. خلافت الراشده علی منهاج النبوه. خلافت الراشدین علی منهاج النبوه باشه، این اسلام است. اما این نیست. مردم بازی نتین، از خدا بترسین، امی عدالت بیارین در وطن، نظام بیارین، نظام اسلامی رو بیارین.
ما به یک طایفه گپ نمیزنم که فلانی طایفه ای بیاره. هر کسی که میاره نظام اسلام بیاره و کسی که نظام اسلام میگه به همراه از رفیق شوند، دوست شوند، با همدیگر بشینن و همگیشان مشترک یک نظام هم که هماهنگ باشن، همیشان با هم دیگر همین یک نظام بیارن و در اون صورت باز جهان غرب هم که شما با همراه از اونا خرابی نکنید، اونا خرابی نمیتونن. میگه که خب وطنشان هست، نظامشان میاره دیگه، خیر است. اگر یک چیزی پیسه کم کرد بلا در پاسش کم بخورین، نان و چای بخورین، خلاص. منتها که امی امن و امان باشه، آرابی باشه، باز اونا هم چی نمیکنه. دید که او به غرضی از این نیست که شما را چی کنه، اذیت بده، اما خودشان آرام میسازه. در غیر از اون دیگه طریق آرامی و امنیت نمیاد. تا نظام اسلام بیاره، این بسیاری ترین کار نظام اسلام است که آورده شد. برادران شما میتونین تلفن کنین، شما میتونین تلفن کنین و گپ بزنین، سوال کنین، بسیار خوب میشه. دیگه یک چیزی دیگه هم داشتم. خب اگر شما سوال نمی کنین، وقتی شما اینو وقتی سوال کردنتان است، ما بفهمیم که شما شنیدین گپای ما را یا نشنیدین. آفرین. هلو، و علیکم السلام. بفرمایید، بفرمایید. سلامت باشید، زنده باشید. جزاکم الله خیر. خیر بینید. برنامه زیبای شما الحمدلله. خیر بینید. الحمدلله. مثلا بازم امیدوار هستم مثلا امتحان با میکنه که حکومت اسلامی 100% در افغانستان بیاید. تبدیل شود انشاءالله. بازم برادر حکمتیار حالا تظاهرات کردن اسلام ستیزا و دینگریزا و شوله‌ای و کمونیست و بعد بالایی که میکروبای جای گرفته در افغانستان. الحمد باز نگراست هست برشان پیدا شد که اسلام هست. اسلام هست. متاسفانه که از این جمعیت و از این شورای نظام از این دیگه از بایی که بنام اسلامی بودن از پیش از یا اکثرت از یا اکثرت چون اسلامی در هست پیش. یک چندون فقط با دلبستگیشون با دنیا و عیشان با نشاط و پول و قدرت از پیشان اسامی اسلامیت رفته. متاسفانه بدبختانه بازم الله متعال هر کسی که در راه اسلام، هر کسی که در راه آوردن شریعت کوشش میکنه، زحمت بکشه، امور الله متعال کامیاب بگرداند. از این خونریزی که امروز هر روز دیروز 20 نفر 50 نفر برای روز نمیتون 50 60 نفر از بین چی از کردن چی طالبان کنش مردم های افغان از مسلمان هستند. هر دو طرف سیاست، هر دو طرف یک مصیبت هستی. قبل جنگ صلح با همیشه انشاءالله تعالی بیاید. این منظور تمام مسلمان هست، این هدف تمام مسلمان هست. اگر بازم جزاکم الله خیر استاد محترم پروفسور صاحب اول داشتم که یک تعداد عالمایی داریم که عذر میدن بعض مردمش شراب میخورن، بعض مردم بینمازی میکنن، بینمازی با خود بهتر معلوم است. دیگه این که استغاثه میکنه، زیارت میره، پیش پیر میره، پیش ملا میره، پیش جادوگر میره. بعض ملا همین حقیقت نمیگن. این امو انسان از دنیا میره. این گناهی که به گردن کی میشه؟ همین سوال ما بود. بسیار خیر بینی. خوب گپ زدی، خیر بینی. خدا خیر و برکت بده پروردگار عالم. همین چی است که اصلا آدم هیچ چیز پت نکنه، هر چیزی را که میدانه بگوید و اگر این پت میکنه خب این خودش نقص میکنه و این بسیار نترسه با نسبت همین دنیا. هرچی که آمد میاد خدا نگاه میکنه آدم، باز خدا آخرت خراب نکنه. خب این دنیا خود رفت. اون روز ما این پندکیم تبراقه کم دازم از خانواده، جای ما بسیار دور بود از شهر، می آمدیم آخر اون رفت خلاص شد عمر.
هلو پروفیسور صاحب وعلیکم السلام مهرباني وکړه صاحب مهرباني وکړه پروفیسور صاحب مننه ډېر ښه پروګرامونه دي خدای پاک طولاني عمر درکړي خیر واقعا موږ ګټه ځینې اخلو خدای پاک دې خیر درکړي خیر ویسه مخکې چې تا وویل هغه کمال حیدري چې دې وویل هغه د شیګانو یو لوی عالم دی زه دلته د ډاکټر صاحب ملاحظه پروګرامونه د توحید تلویزیون بیخي نه قطع کوم دا اوس په دا 9 بجې کې ده د قرآن تفسیر شروع کېږي واقعا ډاکټر صاحب ملاحظه حفظ الله خدای پاک دې ملاحظه هغه چیرې ده ملاحظه اوس چیرې ده هغه اوس د لندن څخه نشریات لندن کې ښه ډېر په دغه ریاست کې چې زه تاسې ګورم دی هم ګورم مثال هغه کلمه نور رسالې حق لا اوس ما څخه ورک دی خو دغه توحید خو زه همیشه لکه تاسو ته چې زنګ وهم پروفیسور صاحب محترم د ده سره په واتساپ کې زه سوالونه کوم او ټلیفونه ځینې جوړوم ډېر د کمال حیدري خبرې مې کوله پروفیسور صاحب یو چا ځان ورسره وونیو کمال حیدري ما یې دوه درې کلیپه لیدلي دي واقعا چې عالم دی هغه اوس په زندان کې دی د خبرو چې منع کړي دي مثلا یو کلیپ چې وایي دا شیعګان درواغ وایي چې عمر لاړلی رضی الله تعالی عنه د فاطمه زهرا کور کې غلطه ده درواغ ده د حضرت علي د زامن نومونه چې وه عثمان ابوبکر عمر وو دا شیعګانې پټوي نو په دغه خاطر دی بندي کړي دي وای خدای دې ورته خیر ورکړي او زر ووځي له دې هغه نه وګما یو څو کلیپ زه ډېر کلیپونه دې ښکاره کوي خو خیر تکرارا به وکړم خو زما افغانانو ټوله ګوري د ډاکټر صاحب ملاحظه د توحید تلویزیون د نوو بچو څخه د افغانستان په وخت شروع کېږي د اوس تاسو څخه یو ساعت مخکې او ښه تفسیر دی د اوس د سورې مبارکه یونس په باره کې دی تفسیر کوي ضد کمه هم بعضې شوې او کلیپونه هم جوړوم او راغلو افغانستان ته پروفیسور صاحب محترم افغانستان کې خو دغه ډېر ښه یعنې د ملي قیام دغه دی نو اوازې شروع شولې هغه ویره د خلکو ته ولاړه ده حزب اسلامي دغه یو نوښت یې وکړي دغه خدای دې خیر ورکړي خدای دې خیر ورکړي چې د پانتون د وخت څخه خیدتي میراث څنګه د ابد وروره وویله اوس که د جنت نوم په کښېږدو هر نوم چې وو خو موږ افغانان وه خو علما کرام وایي مرتد شول مرتد هغه چاته ویل کېږي وایي چې مجاهد ځان بولي او د صلیبیانو امیریت ومني په بون کې ومنه دا په آیت قرآن کې ده والذین ارتدوا على ادبارهم بعد ما تبين لهم الهدى الشیطان سول لهم واملى لهم ذلك بانهم قالوا سنطيعكم في بعض الامر دا شیخ هغه وایي کنه شیخ شنقیطي صاحب چې دا هغه مسلمانان دي چې دغه صلیبیانو دغه خبر مني او وایي چې بعضې خبرې د تاسو موږ منو چې اسلام نه پرېږدو او نو تطبیق شي داسې هغه کوي سنطيعكم في بعض الامر دا مراد مسلمانان دي چې نور اسلام کوي مونځ کوي او داس کوي خو نه قبلېږي دا ټول اما فقط هغه نه پرېږدي احکام اسلام نه پرېږدي چې تطبیق شي دا هغه ده پروفیسور صاحب محترم خو متاسفانه خو دغه زموږ د ټولنې خلک وه او د الله پاک څخه عالم تاسو ته ښه معلومه ده خو موږ علماو صدقه کوو چې الله پاک وعده کړې ده واضح ټول علما کرام دا خبره کوي که چېرته مسلمان مخکې د آیات شریف ویله چې کافه یعنې مکمل اسلام قبول کړي داسې نه کېږي چې ته په ملي تلویزیون کې یو لس لپاره علما نه کښېنوي چې موږ دغه د مجاهدینو نمایندګان دي افغانانو ته کلتور اوسي اسلامي د خلفای راشدینو د صحابه کرامو تفاصیل موږ د دې ټولو څخه محروم شولو دغه جزا ده چې خدای راکړله موږ افغانانو ته اوس که څوک زنا کوي هم
نسته مثال د غله سره د لور سره او وروره داسې بد حال دی چې په هغه خدای په دغه ډالۍ کې خو او دغه کوي نه څومره غوي دي داسې ویشتل دي چې په هره ناحیه کې نور دغه وخت نه دي تر دواړې طرفه ډېره شکریه خدای دې خیر و برکت درکړي دغسې خدای تاسو خلک ډېر کړي په افغانستان کې خدای تاسو غوندې خلک ډېر کړي الله پاک دې خیر و برکت درکړي یک آیت دیگر هم بخوانم خب وقت ما هست بله که استحوذ عليهم الشیطان فانساهم ذکر الله این در آیت 19 سوره مجادله است میگه استحوذ علی overpowered them یعنی تمام قدرت و توانی که داشت همه شیطان از پیش کشیده هیچ قدرت پیشش نمانده هر چی که سرش عمل میکنه شیطان انسی و جنی اونمو رو پیروی میکنه نه قرآن رو میشنوه نه قول عالم رو میشنوه نه قول چی رو میشنوه اینه میره پیروی میکنه استحوذ علیهم الشیطان فانساهم ذکر الله از پیشش و کلی از دماغش از قلبش ذکر خدا رو کشیده دیگه هیچی یاد نداره غیر اینمی میگه که ما میلیارد دلار میگیریم و این میگیریم اینطور اولایی که حزب شیطان این حزب شیطان است یه نمی حزب کی رقم است الا این حزب شیطان هم الخاسرون حزب شیطان خساره دنیا و آخرت میکنن این آیه 19 سوره مجادله است این خداوند نگاه کنه ما را از این چی که شیطان که سر آدم مسلط شد انسان از انسانیت میکشه دیگه خلاص از انسانیت میبره بنده شیطان میشه دیگه الله سبحانه و تعالی سر از او قار میشه ای تو آدم که چرا ای تو آدم است بنده ما است لیکن امر شیطان قبول میکنه خدا نگاه کنه دیگه برادرها اگه سوال میکنین سوال کنین استحوذ عليهم الشيطان فانساهم ذکر الله شیطان در سر زنا فشار آورده از قلبشان دین اسلام و چی را کشیده و جای از او برشان همین دنیا را و زینتش و این چیزا را جای داده اما خدا را ذکر خدا نماز است ذکر خدا عبادت است ذکر خدا خود را بنده خدا دانستن است و اوامرش اطاعت کردن است فانساهم ذکر الله الا این حزب الشیطان هم الخاسرون اینمی کسانی که در حزب شیطان است اینا خسارمند میشوند کسانی که بنده الله است در ذکر الله است شب و روز در اینا کار میکنن خدمت میکنن برای خداوند خدمت میکنن به دین خدا و کوشش میکنن که دین اسلام بیاید مردم به دین اسلام مشرف شوند جهان را میخواهند مسلمان کنن شیخ مولدودی و خدا مغفرت کنه میگفت که در کتابش نوشته کرده که مردم ما باید جهان را مسلمان بسازیم جهان خواهی چیزا نمیفهمه تا که اسلام که پیدا نکنن دیگر راه درست نیست برشان به هر صورت برادرها دیگه خدا صحت و سلامتی بده به همگی ما و شما جور و صحیح باشیم از این دنیای بیمانا با صحت و سلامتی در راه خدا دعوت بتیم دعوت ما به حق باشه در راه خدا باشه و
حقایق به مردم بگوییم. الله سبحانه و تعالی سر ما و شما رحم بکنه. دیگه ای چی هست؟ دیگه کسی اگر دیگه تلفن نمیکنه ما چی خود بسته میکنیم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. ای خدای میرا پروردگار عالمیان.